سلام آقا اسد، کجایی بابا؟ سلام، چی شده؟ اینقدر آساسه رو میری که آدم نداره چی بگه. دیر نشده که عجله کنه. بفرما ببین در مغازه چه خبر است؟ کلی جماعت جمع شده. مشتری آده؟ بله، اونم نه یکی و نه دوتا. و چند تا؟ سه تا. دوتا شنا رد کردن، یکی چه گفتم سر کن الان آقا اسد میاد کارش رو بندازی. پس کو مشتری؟ اونها. صداش کن. سب کن الان من برمیگردم. اینقدر چشمی نزاری کشیدم و چشمم از طدقه زد بیرون. اینو تا چه معطلی؟ بگو بیاد دیگه. یا چه کنه؟ من این نمیخواد سرش رو اصلاح کنه. نه بابا، مشتری خود من سیگار میخوا. آقا اینقدر معطل کردی سومیش هم دست من در رفت. پس این دو تای دیگه مشتری خودت بودن؟ چی خیال کردی مشتری شما بودن؟ صاحب تو بزه کمک کردم. یواش در رو بپا. سلام عرض شد آقا حسن. سلام جناب بلالی، صبح شما بخیر. صبح شما بخیر. آقای بلالی خوبی؟ خوشی؟ سلامتی؟ به لطف شما خوبم، خیلی ممنون. پس یه قدم این نظر وایسا ما این شاد مرده رو بذاریم بیرون. ای به چشم، بفرمایید. اجازه بدیم کمک کنم. آقا اسلام، شما باید از این آقا اسد خیلی ممنون باشید. خیلی ممنون باشم. آفرین. هیچ کدوم از کاسبای محل اجازه ندادن تو این بساطو بذاری تو مغازشون. الا این آقا اسد. یادت که نرفت. تازه از ما راضی هم نیست. ای بابا، چرا؟ میگه صبح زودتر بیا. حرف باید منطق داشته باشد آقای بلالی. میگم صبح زود بیا، مشتری معطل نشد، حرف بدی میزنن. برو تا چارون موسیقی از دست در نرفته. برو به پاسه میبرسیم. خب باز است. خب جناب، پس چرا امروز اداره نرفتی؟ مرخصی گرفتم. آخه عروسی آبچی کوچیک است. بالاخره داداش بزرگشم، جای پدرشم، انتظار دارم. چشم شما روشن. چشم و دلتون روشن. چشم و دلتون. آخ دیر شد. ببخشید نوبت ایشونه. من کار دارم آقا، عجله دارم. منم کار دارم، اتفاقا عجله هم دارم. آخه من خیلی کار دارم، به جان شما خیلی هم عجله دارم. بنده برای امر خیر عجله دارم. با اجازتون عروسی آبجی کوچیک است. کوه به کوه نمیرسه ولی آدم به آدم میرسه. خب منظور جبران میکنم. محبت ایشون را که لطف کردن نوبتشون را در اختیار من گذاشتن جبران میکنم. مطمئن باشی. باشه، سلام. خواهش میکنم. آخ آخ دیر شد. امروز پرداختی داریم. به جان شما نباشه به جان بچه های خودم صبح به صبح باید یه میلیون پول نقد بشمارم بدم دست مردم. روزی یه میلیون؟ یک میلیون که پول نیست آقا. اینم از اون حرف هست. دیروز تو جلسه هیئت مدیره تصمیم گرفتیم کار زیر 50 میلیون سود اصلا قبول نکنیم. وقت ما برای سن نارسه شهی باید یک ماه آزگار جون بکن. آقای بلالی، لطفاً این ارقام نجومی رو کمی با احتیاط قبول بفرمایید. یعنی منظورتون اینه که من میخوام به شما دروغ بگم؟ راستش من این رقمای 100 میلیون 200 میلیون که این روزا تو دهن افتاده نه قبول میکنم نه باور دارم. اینا که پول نیست آقا. چی پول نیست؟ اینا بودجه یه کشوره. گول کنا پاسا. در میارن آقا اسد. در میارن. همین ماه پیش یه مجموعه آپارتمانی خریدیم یه جا 280 میلیون. الان اومدن 50 میلیون روش بذارن بهمون بدن نمیدیم. متوجه شدین آقا اسد؟ نمیدن. نمیدن. نه خیر نمیدیم. 50 تا که پول نیست. نمیدن. چقدر هوا گرمه.
نه دو سه درجه هم از دیروز خنک‌تره. رادیو میگفت. آقا هوا گرمه. سلام بر استاد اسد خمارلو. سلام. ماشین درست شد آقا مجی؟ آره بعد از سه روز دوندگی امروز رفتم گرفتم. بی انصاف برای تعویض یه صفحه گلاژ و دو تا لنت میدونی چقدر گرفت؟ ماشین ندارم که. 5200. صفحه گلاژش فابریکه؟ آره آلمانیه. هگه واقعا آلمانیه خوب گرفته. اتفاقا ما دو تا پارتی صفحه گلاژ و لنت تو انبارمون داریم. اومدن همه رو یه جا به قیمت خوب بخرن ندادیم. آخه این روزا آدم هرچی جنس نگه داره بهتر از پوله. همین شمپلاتین آقا، همین شمپلاتین 20 برابر قیمت بعد بدی تازه با منت بهت میدن. 1000 تاش آقا اسد تو این کمد شما جا میگیره. شمپلاتین که جاگیره. ما سوزن چرخ دندون وارد کردیم 100000 تاش تو همین کیف من. کیف من کو؟ کیف من کو آقا؟ خودتون گذاشتین اینجا. بند دلم پاره شد. بند دلم از اون چیزایی که یلکیش پیدا نمیشه. چرا دایی؟ تو ناصر خسرو پیدا میشه. هرچی بخوای پیدا میشه. بله پیدا میشه. اما به چه قیمتی خدا میدونه. آقا ما واسه همین خواهر کوچیکمون که فردا عروسیشه میخواستیم جهاز تهیه کنیم. دست رو هر چیزی گذاشتیم. موقعمون به جنگ سود بکشه شیپور کشیم. دیر شد. قربون تماق اسد. انگار این سیبیلای من این طرفه زیادی داره. من وسواسی شدی یا؟ آقا ببخشید. به نظر شما سیبیلای من دو طرفش میزونه؟ ببینم. این طرف یه کمی زیادی داره. نگفتم. بفرما. کدوم طرف؟ این طرف. آقا میگه این طرف تو میگه اون طرف. سه نفریم سر سیبیل شما چهار تا نظر مختلف داریم. اون وقت میخوای ما پیشرفت بکنیم؟ آقا شما هم یه اظهار نظری بکنید. من تو این سیبیلا میزون نشام همینطور گیج گیجی میخورم. دم داره. بله؟ دم داره. چی آقا؟ آقا خفه هست. دم داره. چی شد آقای بلالی؟ حالتون خوب نیست؟ تو دلم آتیش گرفته. آها شما صبح ناشتا یه لیوان آبالو بخور. آب رو آتیشه گرمید کرد آقا. گفتی آلو. ما 1000 خروار آلو خریدیم تو بسته‌بندی های زیبا صادر کردیم خارج. بلا فاصله تلک زدم مجددن خواستم. بیزینس آقا صادرات واردات. فقط باید رفت تو کار صادرات واردات. دیر شد آقا مجید. سه روز کار نکردی. برم دایی تو از که گاز بدم و دنده عوض کنم مگه چقدر گیرم میاد؟ نکنه توقع داری 5 تا مسافر این برور میبری از خزانه بانک مرکزی رو تحویلت بدن؟ نه بابا کارم کار این آقا. بیا برو جوون. بیا برو دیره شد. برو به سلامت. ببخشید. الو الو بفرمی. بله بله خیلی وقته. داری چی میگم مادر؟ بله. یه وقت غذاتو سرد نخوری یا؟ با باشه. بذار قشنگ شعله کم داغ بشه. یه کاریش میکنم حالا. یه استکان آبم بریز روش تاش نسوزه. چشم دیگه کاری نداری؟ شما بیزینس نمی کنی؟ عیبی نداره. بیزینس آقا؟ بیزینس چی هست؟ یعنی مثلا تجارت، صادرات، واردات. تجارت سرمایه میخواد آقا. من حقوق بگیر دولت سرمایه‌ام کجا بود آخه؟ سرمایه که بله میخواد ولی خود آدمم باید جوهر داشته باشه. شما که باید مشاله خیلی داشته باشین ها؟ جوهر؟ نه خیر سرمایه آقا. ما تازه در مقابل بعضیا چیزی نداریم. بعضیا اندازه از دستشون در رفته. اندازش خوبه؟ نه آقا ما تازه داریم میذاریم برای رقمهای بالاتر. موهاتون عرض میکنم اندازش خوبه یا بیشتر کوتاه کنم؟ ها؟ نه نه خوبه خوبه. لطفاً زودتر تمامش بکنید که خیلی دیر شد. ببخشید آقا اسد. اجازه هست یه تلفن بزنم؟ خواهش میکنم. ممنون. زیادی که داشته باشن میشن حمال مال نه صاحب مال.
آقا اصلا چایی حاضره؟ نه وقت نکردم چایی رو بسید. بنادی هستن. چوبپانا با هزار سر دوستن زیر دستشان ها چایی رو هم دم نکنن. اه! خود این دم. یعنی چه خانم این ها گرفتن؟ حرفا نبودی آقای بلالی؟ یه مرتبه چی شد؟ آخه آدم آتیش میگیره، اینم شد زندگی، همهش هرس بخورم، همهش هرس بخورم. آقا اصلا یه لیوان آب بهش بده. آب میخوام چیکار کنم آقا؟ کجا؟ میرم تکلیفم رو روشن کنم. پس اصلاح چی میشه؟ برم این تصرف نکنن یه وقت. حالش خوب بوده؟ از اولم کلافه بود. نه آقا، 10 سال مشتری منه، یه بار صداشو بلند نشنیده بودم. آدم معقول، متین، عجیبه ها. کار من تموم استاد؟ الان تموم میشه. سلام. سلام. الو، بفرمی. بله مادر، دیگه چی کار داری؟ احتیاط کن. چشم مادر، مواظبم. مادر ببین، من مشتری دارم ها. چشم مادر، من مشتری دارم. باشه جمعه. مگه چی کار کرده؟ چه که بیمه هر کشیده؟ بیچاره هم کرده. بله همین ایشون. یه زنگ بزن مأمور بیاد، یه زنگ بزن از کلانتر مأمور بیاد. الو بای مادرم پشت خطه. بابا قربونتم، این الان در میده. آقا هستان دمون در باستا، هیچ کس خارج نشد. الو مادر گوش کن، ببین من حالم خوبه، بعدا خودم به شما تلفن میکنم. خداحافظ.
حالا تکلیف منو با این روشن کنین. شما خیال میکنی با کی طرفی؟ با یه کسی که چکش برگشته؟ من که مال مردم خور نیستم آقا، میدم. چه؟ آخه چه؟ هشت ماه خونه منه کردی تو سیشه؟ آقای عزیز آروم، اینجا محل کسب منه. آخه شما نمیدونی تو این دل من چی میگذره؟ میدونم، این آقا دل خیلی رسوزه. چه که اولش که برگشت گفت مهلت بده نقد میدم. حالا چقدر بود؟ 50,000 تومان. دیگه به ما رو نشون نداد تا چک دومش برگشت. آخه 50,000 تومان مبلغی نیست که این علم شنگر رو راه انداختی. ده این 50,000 تومان بیقابلیت هم که تو حسابت موجودی نداشتی. میدم آقا، میدم. بده دیگه آقا، بده. شما از اون پولایی که گفتین امروز پرداختی دارین، نمیشه طلب این آقا رو بدین؟ پول توش؟ اگه 1,000,000 گفته ای آقا نباشه، 50 تومن شما توش باید باشه. 80 تومن، دوتا چکه. این چکه برگشته شما. اینم ورقه جلب شما. شما همین الان حساب منو تسویه کن. من جلو چش این آقا همه اینا رو پاره میکنم میریزم دور، بعد میگم آقا. نه والا، صلاح در همینه که آقا میگه. فکر نکنین حالا پولا رو از این آقا میگیرم میذارم جیبم ها. نه، منم به پشتگرمی چکای ایشون دست مردم چک دارم. همین الان باید بریزم به حساب، وگرنه منم میشم یه کسی مثل... البته این آقا که مرد محترمیه. سیگار؟ نه قربون، نمیکشم. ببخشی تو محیط کار مزاحم شما شدیم. آقا مسئله نیست، حالا مشکل شما حل بشه. حل میشه آقا، حل میشه. قربان سیگار. اصلا خودم هم نمیکشم. کم هرس و جوش خوردیم، حالا دودم بدیم روش. میگن عروق رو میبنده. دایی خود من به خاطر 15,000 تومن اختلاف حساب هرس و جوش خورد، یه رگ قلبش بسته شد. 2,000,000 تومن خرج کرد تا باز بشه. باز شد؟ نه خیر، مرد. خدا رحمتش کنه. بازش کن قربون شکلت برم، آقا محبت کرده در مغازش به خاطر ما بسته. بله باز کنین زودتر، قضیه حل شه. میان آدم رو وسوسه میکنن. این کارو میکنیم 300% سود داره، اون کارو میکنیم 1,000,000 توشه. انقدر میگن تا آدم جلوش درخت اسکناس سبز میشه که فقط کافیه دستشو دراز کنه بچینه. اما بعد از کلی دوندگی و سگدو زدن، یه روزی چشم وا میکنی و میبینی که فقط همین برات مونده. یه مش کاغذ و یه مش خرج و پرت و یکی. ظاهر و باطن وضع من اینه. جای آقای بلالی خالی، باید بود و میدید. بخش این شکلات ها چنده؟ شکلات 10 تومن. اینا چنده؟ 12 تومن. اینا آمدی دستگاه رو بخری یا شکلات بخری؟ شکلات بخری. پس انتخاب کن، معطل نگو. اینا 10 تومن. بده 10 تومن. دیدم باید 5 تومن بدیم تعمیرش کنند. بفرما. بگه سری به آقا سر بزنی بسرهای سر نردی. آقا سر
یواشتر ملاحظه داشته باشید. این چه زنگ زدن است؟ من نمی‌دونم این قصد مادر مرده خوابیده چه گناهی کرده است که اینقدر بی منطق زنگ بزنید. من اصلان غمخوارم، خودت چی هستی؟ الو مادر، شمایی؟ سلام. صاحب میشه، تروش نقدی میشه، دیگه اصلا چغال بادون میشه. بسری هم وای میگن نوبره وا. حالا براش کن بریم سر نوع افقی. میگه متاسفانه بعضی ها در دوستی میزنند. تیپا. بله، در دوستی تیپا میزنن؟ بله که میزنن. داشتیم، دیدیم، تیپا میزنن، بد جوری هم میزنن. نه آقا این نیست. پایی هم پشت پا میزنن. ببین کدومش در میاد. اشتفام نمیشه، چهار حرفه. فکر کنم میشه نارو. نارو؟ نارو. آفره، احسن جعفر جان. بچه ها شروع کردین ها؟ فکر نکنی کنا پشت نداره ها. آره بیچنه؟ راست میگی بچه ها؟ فرته فرته فر رانداختن. خب بعدی چی میگه آقا؟ میگه موجب سرعت در کار میشود. لغت. بله. دو تا لغت محکم بزنی ها همچین را میافتن که اون سرش ناپیدا. ما تو گاراژمون بی لغت کار پیش نمیره. اگر چی آقا مصطفی؟ نظم. نظمه که باعث سرعت در کار ها میشه، نه لگت. نظم خودشه. بله نظم. چرا همچی میکنی بچه؟ بانانشو بگی بیشی. خنده چیه؟ مهاتا چرا همچی کردی؟ این کرده. لابد ماهی تو هم این کرده. بله. رو دست من بلند شده. هفته دو سه تا از این مشتری ها دارم. تا سر مادر رو دور میبینن قیچی رو ور میدارن میفتن به جون موهای هم دیگه. خودشون این ریختی میکنن. خب بچه هم دیگه. خب کجا بودیم؟ بله. میگه گاهی کودک باید گریه کنن تا بنوشن. کشیده. هی یواشتر بچه ها ببینیم آقا چه میگن. تو خونه ما بچه که سر صدا میکنه کشیده نوشه جون میکنه. نترسیم بچه ها، آقا داره شوخی میکنه. ما نمیترسیم. چند حرفه؟ اگه این حبابا بذارن سه حرفه. همون کشیده درسته. کشیده سه حرفه. کشیده چی آقا مصطفی؟ شیر. تا نگرید تفت کی نوشد لبن. آفرین، احسن به آقا اسد خودمون. بارکلا. پسر کون ندارد نشان از پدر. اگه این بچه ها گذاشت چهار چهار همه هم بزنیم بره میشه بینم. چی کارشون داری آقا؟ بذار بازیشونو بکنن. ناسلامتی چه سلمونی نه زمین بازی. برای خودشون خوشن. چی کارشون داری؟ هنوز از روزگار کشیده نخورد. همین از خوش اخلاقی شما سوء استفاده میکنن. دو روز برن وردست آقا تا حساب کار دستشون بیاد. چپلن چورنی. حواستون باشه. الو بفرمی خوش. بله آرشگاه زیبا. سلام آقا ناصر. تشریف نداره قربون. نمیدونم. گوشی خدمتتون. آقا اسلام. اسلام این آقا ناصر سر خیامون صدا کن، تلفن کارش داره. خدا شمیه دیجه تلفن میزنه شماره تو به دیگران میده. اشکالی نداره. دشکار پیدا میکنه. فردا خودت و مغازت با همین تلفن ها معامله میکنه. خواهیدی؟ چی شد؟ بالاخره شیر درسته یا لبن؟ همون کشیده درسته.
ما تو خونه خودمون امتحان کردیم. سلام. من نمیدونم. الو. شما؟ محمود آقا چاکری. حالا شیر شیرم تونه تو. همه رو یه جا فروختن. ببین نصفشو نقد داد، باقیش هم گفت جنسا رو که تحویل گرفت میده. دست درد نکنه. راستی همون آقا خبر داری هوشنگ بندر اومد یا نه؟ تو بچه ساکت؟ سر بچه داد نزن. چی گفتی؟ جونه؟ ببین قربون تم اومد خبرم کن. شماره اینجا رو که داری؟ منم نبودم زنگ بزن پیغون بذار آقا اسد گل هست. خب؟ نوکرتم. امری نداری؟ نوکرتم. پس منتظر تلفن دستم. قربونت برم. خداحافظ. خوبه والا کاسبی هم کاسبی نوه نقار و دوله کرنده یعنی آقا. نه دکونی، نه دفتری، نه دستکی، نه قبض تلفنی، نه قبض برق و آبی، نه مالیاتی. راست راست را میره، کلی هم درآمدشه. اما ما 10 میلیون سرقفلی ول کردیم اونجا، فقط مگس هوا میکنیم و باد هوا رو قرقره. چیه؟ فرش فروشی داریم. شما که فرش نمیفیچی نوکرتم، از صبح تا شب پات انداختی رو پات، اینجا نشستی جدول حل میکنی. آقصتو تو هم که سنگ پا رو رو بردی جوش کار جهنم. ناراحت نشین آقا ناصر مزاح میکنه. چه خبره؟ آروم بگیری، سرسام گرفتم. اصلا این ماس ماسکو بدین من. آروم بشینید دیگه. چی هست؟ آب و صابون، همونی که بچه بودی با قرقره درست میکنیم حالا فرنگی شده. خوشم باشه. دستباتون رو عره کنین. حالا رو اومده شماست؟ خواستم ببینم چه جوریه. چه جوریه؟ بدی من تو بهتون بگم. آها کاری نداره. اینو میذاره اینجور. آقای یواش بود کن. یواش یواش. همینم بدهش به من، بدهش به من. یاد نگرفتی که اوهو چیه؟ فوت کن. اوهو چیه؟ راست میگم اوهو نکن، بلد نیستی. بده من. ببین این درش باید ببندی اینجوری تکونش بدی. بعد درش باز کنه خیلی آهسته. ببین حال کردی آسا تو؟ بازم اینا میتونی؟ خیلی کردی بیگه؟ نه نه بده من بابا. بزر بده من گندشه در آوردی. بده من بده من بابا. من هم بچه ها گرفتم، تو داری باش بازی میکنی؟ بفرمیش آن بازی کن. دلت نشکنه بایی کل آسا تو؟ نشد نشد نشد. شما که نفس ندارین که. بفرمایید آقای خوش نفس. بفرمایید. حالا من فوت بکنم شما ها بگیرید. خب. اولش بگیرید. صبر کن. باز از در رفت میگیره. صبر کن بابا. بده من بابا ببینم. ببین اولش هم گفتم آه. Thank you.
هنوز نبستی استاد؟ چرا؟ بس هم رفتم خونه و گرفتم خوابیده. سلام دکتر جان. سلام. اینم دو تا کتاب امانتی جنابالی سعی و ساله. خب چطور بودن؟ خوب بود. اما قصه های قدیمی یه چیز دیگه است. خب هر گلی یه بویی داره. چرا نمیای تو؟ تو خودت هم به زور اون تو جا گرفتی. حالا مهمونم دعوت میکنی؟ هفت درویش در گلیمی بخسبند. یه مرتبه دیدم یکی زور زده داره به من نگاه میکنه. خب بعد اومد جلو و ببینم تو خود داوودی یا بابای داوود. حرف که زد شناختنش. حالا حدس بزن کی بود؟ کی بود؟ نه حدس بزن. من چه میدونم؟ بگو کی بود؟ بگن. کمال آسایش. پسر میدونی من چند وقت این کمال آسایشو ندیدم؟ از امتحان نایی به این ور دیگه. حالش چطور بود؟ سرها قبرا توپ به توپ در کمال آسایش. کمال آسایش در کمال آسایش. یه شرکت زده. چقدر احوال تو رو میپرسی؟ گفت ببینم هنوز دوستیتون مثل اون موقع با برجاست؟ راستی ازدواج کرده؟ نه مرد حسابی. چی ازدواج کرده؟ پسر کوچیکش امشب سربازیش تموم میشه. ازدواج کرده؟ مگه همه سرشون مثل تو بی کلا مونده؟ خب آره بعضی هم مثل من سرشون کلا رفته. خوشحال شدم دیدم. سری به من بزن. اتفاقا همین روزا باید بیام آرایشگاه و یه سر و صورتی صفا بدم. آخه عروسی خواهرزادمه. خواهرزاده؟ آره دختر مریم عروس میشه. سر به سرم نذار. جون خودم. مگه دخترش به سن ازدواج رسیده؟ آره دیگه. مریم حدودا بله 20 سال ازدواج کرده. دخترش هم الان 18 سالش باشه دیگه. انگار همین دیروز بودا. عجیبه. آدم اصلا گذشته زمانو نمیفهمه. کاش کی نفهمی. ما همین یکی بود. نه اصلا باورم نمیشه. میدونی چرا؟ تو چون خودت زندگیت با 20 سال پیش هیچ فرقی نکرده گذشته زمانم احساس نمیکنی. اما اگه مثل من صاحب 4 تا بچه قد و نیم قد بودی ها همون واکسن یادآوری که میبردی بزنن و همون گذشت زمان رو نشونت میداد. آره شد. بله اصلا تو چرا به زندگیت یه سر و سامانی نمیدی؟ دیگه از ما گذشته. هر وقت پرسیدم همینو گفتی. خیز اولی که اسب برداشت اگه پرید که پرید، اگه نپرید دیگه نپره. ببینم جنابالی کی باسه پریدن خیز برداشتی که ما نفهمیدیم؟ هیچ کس نفهمید. خیلی خوب از قول من بهشون تبریک بگو.
سلام. سلام. ببخشید داوود آقا هستن؟ نه خیلی نیستن. کجا رفتن؟ نمیدونم. کی برمیگردن؟ نمیدونم. لطفاً اگه اومدن بگین من مغازه پیش آقا مینام، اگه تونستن یه سری به من بزن. چشم. خداحافظ شما. یه بار که تلفن زدی دیدی جواب نمیده خانم عزیز. آخر جواب نمیده، نمیدونم به سرش چی اومده. خب اومده خونه. خب پس کو؟ حتما پیاده داره میاد. شما شامو بیار، اونم خودشو میرسونه. یادم رفت به سفارش کنم که ماشین سواشه، از صبح تا شب رو پا و میسه، شبم پیاده را میفته میاد. به خدا واریس میگیره. انگار تشریف رو بردم. بله آقازاده تشریف رو بردم. با خدا مرگم بده، آخرش افتادی تو چاله؟ این همه سفارش کردم، تلفن زدم، آخه چرا اینقدر سر به هوای بچه؟ چاله نیفتادم که، یه ماشین عروس رد شد، همه آواره پاشید به. تو رو خدا نگاه کن، سر تا پاش خیس آب شده، آخری ذات و ریه میشه. حالا این که اعضا نداره، آب داغه، بی برو سر تن تو بشور، تو ما هم بالاخره یه لقمه شام بخوریم، این بحثام خاتمه پیدا کنه.